وای اویکو دیوونه شدی، برو بیرون. اوف چطوری برم؟ احساس آمادگی نمی کنم. خب برو بهش بگو. اویکو خوبی؟ بلایی سرت اومده؟ خوبم اومدم. قطع می کنم سیبل می بینمت. باشه برو بعدا می بینمت. بالاخره یه چیزی برات آوردم بپوشی. عالی، از کجا آوردیش؟ ازدواج کردیم ولی هنوز یه قهرمانم. آیاز دینچر حلش میکنه. بیا بشین موهاتو خوش کنم.